سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل و ساده رو با همدیگه ببافیم که بافت خیلی شیرینی داره. من برای بافت این کلاه از کانوا اکریل بافت بیبی استفاده کردم که همطور که میبینید این مشخصاتش هست و ضخامت کانوا هم به این شکله. و قلابی که استفاده کردم برای قسمت کشبافتش قلاب شماره 4.5 هست و قسمت طرح کلاه تا اینجا که میبینید یکم بازتر هست از قلاب شماره 5.5 استفاده کردم همونطور که میبینید و دوباره از این قسمت تا بالا رو از همین قلاب شماره 4.5 استفاده کردم. نکته خاصی نداره. میتونید برای تزیین این بالاش هم میتونید هم از پمپم آماده استفاده کنید، هم میتونید با رنگی که این قسمت پایین کلاه بافتید خودتون با کانوا پمپم درست کنید و بالای کلاه بذارید و هم میتونید این بالای کلاه رو هم ساده ببافید. فقط یه نکته‌ای که وجود داره این هست که من چون این قسمت طرحش رو تا این قسمت ها از یه قلاب شماره بزرگتر استفاده کردم، کلاهم یکم بزرگتر شده، گشادتر شده و بالایش رو که جمع کردم این شکل رو به خودش گرفته و وقتی که روی سر قرار میگیره به حالت افتاده و شیطونک میشه یا مثل کلاهای فرانسوی خودش رو میگیره توی سر. ولی شما اگه میخواین که ساده بالا بیاد، صاف بالا بیاد، مثلا مثل این کلاه ببینید از پایین تا بالاش قشنگ صاف بالا اومده و یکم این بالاش جمع شده. اگه شما هم میخوایم مثل این باشه، با همون قلابی که این قسمت کش بافتش بافتید قسمت طرح هم ادامه بدید و به صورت ساده به این شکل بیایید بالا و بالای کلاهتون رو جمع کنید. خب دیگه بریم که با هم دیگه ببافیمش. بافت کلاه از قسمت پایین شروع میشه که کش بافتش هست و کش بافتش رو میخوایم به این شکل ببافیم که برای بافت این کش بافت ما اول یه گره میزنیم چون میخوایم شروع کنیم به زنجیره زدن. قلاب رو میبریم داخل گره و به اندازه‌ای که میخوایم پهنای کش بافتمون باشه زنجیره میزنیم. یه تعداد زنجیره رو که زدیم کار رو برمیگردونیم. این سمت میخوایم بافت رو توی حلقه های پشتی انجام بدیم. قلاب میره داخل، از روی همین حلقه روی قلاب ردش میکنیم. به اصطلاح پایه شلال یا پایه وصل یا بست میگن بهش. میزنیم تا آخرین زنجیره. آخرین زنجیره رو که بافتین یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. الان ببینید من گندمی اینجا تشکیل شده که از 2 تا حلقه هست. بافت رو توی این حلقه پشتی ادامه میدم و پایه شلال میزنم. همین رو دیگه تکرار میکنیم تا آخرین پایه که شلال زدم زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره همینو تکرار میکنم و انقدر این بافت رو تکرار میکنین که به اندازه دور تا دور سرتون باشه و دقت کنید که باید تعداد پایه هاتون زوج باشه. برای انداختن طرح باید تعداد پایه ها زوج باشه. خب بعد از اینکه کش بافت رو به اندازه دور تا دور سر بافتیم مثل این، حالا میخوایم این 2 تا قسمت رو به هم وصل کنید و دقت کنید آخرین پایه‌ای که بافتین باید مقابل قسمتی باشه که شروع بافتتون بود. حالا میایم اینجا بافت رو میخوایم به هم وصل کنیم 2 تا قسمت رو. ببینید اینجا اولین پایه قلاب رو از زیر هر 2 تا حلقش رد میکنم و این نخ رو میگیرم میارم بیرون. یه دونه زنجیره میزنم. حالا اینجا این قسمتی که طرف خودمون هست قلاب رو
از زیر هر دو تا حلقه رد میکنیم. بعد این قسمت قلاب رو از حلقه پشتیش فقط رد میکنیم و بس میزنیم یا پایه شلال میزنیم. به همین ترتیب دو تا قسمت رو به هم وصل میکنیم. همینو که دیگه تا آخر میریم. خب ببینید این آخرین پایه من هست. اینجا بس رو که زدم یه دونه زنجیره میزنم، نخ رو قیچی میکنم. از توی این درش میبرم، اینجا محکمش میکنم. ببینید اینجا الان پشت کلاه ما، این قسمت که وصل کردیم اینجا میشه روی کلاه و ببینید که اصلا اتصال کلاه زیاد معلوم نیست. این دوتا نخ رو هم باید بیاریم اینجا پشت کار مابین باف پنهانش کنیم. حالا برای قسمت طرحش که میخوایم ببافیم هم میخوام رنگم رو عوض کنم، هم قلابم رو عوض میکنم و شماره بزرگتر برمیدارم. حالا یه گره میزنم، قلاب رو میبرم داخل گره و میارم اینجا از بالای این. خب ببینید هر رجی که بافتیم یک پایه باید حساب بشه. از بالای این قسمت که ببینید این گندمی ایجاد شده، قلاب رو میبرم، نخ میگیرم و از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم. حالا اینجا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. از همینجا میخوایم بافت ستاره ایمون رو شروع کنیم. ما باید 6 تا حلقه روی قلاب داشته باشیم. پس این حلقه اولمه، من باید 5 بار نخ بگیرم. حالا ببینید از کجا نخ میگیریم. اولیش از این زنجیره دوم نخ گرفته میشه، بعد از زنجیره اول، بعد از همون جایی که نخمون رو وصل کردیم که پایه اولمون میشه نخ میگیریم و بعد پایه کناریش و بعد پایه کناریش. الان ببینید 6 تا حلقه روی قلاب دارم. هر 6 تا رو با هم یکی میکنم. بعد یه دونه زنجیره میزنم و همینو دیگه تکرار میکنم تا پایان رج. الان باید 5 بار نخ بگیرم. 1 2 3 4 و 5 بار که نخ گرفتیم 6 تا حلقه روی قلاب داریم. 6 تا رو با هم یکی میکنیم. بعد یه دونه زنجیره میزنید. همین رو تکرار میکنین تا این آخر رج. الان یه بار دیگه من انجام میدم که ببینید هر 5 تا نخ رو از کجا باید بگیریم. اولیش رو از اینجا میگیریم که زنجیره زدیم. بعد از این قسمت 2، سومیش از همون جایی که پایه بافته شده، چهارمیش از پایه بعدش، پنجمی هم از پایه بعدش. هر بار 2 تا پایه میریم جلو. بعد همه رو با هم یکی میکنیم و یه دونه زنجیره میزنیم. به این ترتیب همین رو دیگه تکرار میکنیم و هر بار 2 تا پایه میریم جلو. برای همین گفتم که باید تعداد پایه هامون زوج باشه. خب همطور که میبینین من به همین شکلی که گفتم اینو بافتم دور تا رسیدم به آخرین پایه. آخرین پایه رو اینجا همه حلقه ها رو که با هم یکی کردم زنجیره رو نمیزنم، میرم اینجا توی اولین پایه رج و بس میزنم که همون فضایی که مثل اینجا تک زنجیره هست اینجا ایجاد میشه. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم برای بافت رج دوم. توی رج دوم ما میایم توی این قسمت ها که سوراخ ایجاد شده و حاصل تک زنجیره رج قبل هست شروع میکنیم
به بافت پایه نیمه دوبل. 2 تا پایه نیمه دوبل میبافیم. این 1، اینم 2. بدون اینکه زنجیره بزنم میام توی این فضای بعدی 2 تا پایه نیمه دوبل میبافم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. ببینید توی این فضاهایی که سوراخ‌هایی که ایجاد شده و حاصل تک زنجیره رج قبل هست 2 تا پایه نیمه دوبل میبافیم. همینو دیگه تکرار میکنیم تا پایان رج و ببینید اینجا روی کار ستاره ما قشنگ تشکیل شده دیگه. خب آخرین پایه نیمه دوبل رو که بافتم میام توی اولین پایه نیمه دوبل رج و شلال میزنم. 1، 2، 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. حالا میخوام بافت رج بعدی رو شروع کنم. حالا از اینجا به بعد دیگه تکرار این 2 تا رج 1 و 2. الان من دوباره باید رج 1 رو اینجا ببافم. پس میام شروع کنم به 5 بار نخ گرفتن. اولی توی زنجیره دوم، دومی توی زنجیره اول، سومی توی همون اولین پایه‌ای که بس زدیم که اینجا میشه، چهارمی توی پایه بعدش، پنجمی هم توی پایه بعدی. و الان 6 تا حلقه روی قلاب دارم. 6 تا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم و همین بافت رو دیگه تکرار میکنم. 1، 2، 3، 4، 5. 5 بار نخ میگیرم. 6 تا حلقه الان روی قلاب دارم. 6 تا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم. همینو میرم تا آخر و بعد رج بعدش این 2 تا پایه نیمه دوبل رو میبافم که بهتون گفتم. دیگه همینو انقدر تکرار میکنین تا قد کلاهتون به دست بیاد و بعد پایه ها رو کم میکنیم و بالای کلاه رو جمع میکنیم. خب حالا بعد از این که این بافت رو تکرار کردیم تا قد کلاهمون به دست اومد، حالا میخوایم توی رج همین بافت ستاره‌ای شروع کنیم به کم کردن پایه ها. حالا شروع رج طبق معمول 3 تا زنجیره اینجا میزنیم و شروع کنیم به نخ گرفتن و 6 بار نخ میگیریم. 6 تا نخ رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم. پایه اول رو مثل همین قبلی ها میبافیم. حالا پایه دوم رو میخوایم تعداد این پایه ها رو کم کنیم. میایم به جای 6 بار نخ گرفتن 8 بار نخ میگیریم و به جای اینکه 2 تا پایه اضافه کنیم 4 تا پایه اضافه کنیم. الان ببینید 2 تا نخ، 3، 4، 5، 6، 7 و 8. حالا 8 تا نخ روی قلاب داریم که 8 تا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیر میزنیم. حالا همین بافت دیگه تکرار میکنه. یک در میون یه پایه رو 6 بار نخ میگیریم، همه رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیر میزنیم. پایه بعدش 8 تا نخ میگیریم. الان این 2 تا نخه، 3، 4، 5، 6، 7، 8. حالا همه رو با هم یکی میکنیم. به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. این رج رو تموم کردم، بست زدم. حالا برای بافت رج بعدی یه دونه زنجیر میزنم، کار رو برمیگردونم. این رج رو مثل رج های قبلی میبافیم بدون هیچ تغییری، یعنی توی این فضای تک زنجیره 2 تا پایه نیمه دوبل میبافیم. به این شکل. همین رو دیگه تا آخر رج تکرار میکنیم. خب این رج بافت نیمه دوبل رو تموم کردم، بست زدم. دوباره این رج ستاره‌ای رو مثل قبل میبافیم. شروع رج 3 تا زنجیره میزنیم. بعد اینجا اولین ستاره 6 تا با 6 تا حلقه نخ بافته میشه.
الان 3 4 5 و 6. خب 6 تا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، دومی با 6 تا 8 تا حلقه نخ بافته میشه. این اولیش 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و اینو تکرار میکنیم تا آخر رج و بعد دوباره این رج 2 تا پای نیمه دوبل هم میبافیم. خب این رج رو تا آخر بافتم. حالا همطور که میبینید دقت کنید که این پای آخر هم 6 بار نخ گرفته شده. میبینید 1 2 3 4 5 6. حالا این زنجیره آخر رو مثل همیشه نمیزنیم و اینجا توی اولین پایه بس میزنیم به این شکل و دوباره یه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، بافت پای نیمه دوبلمون رو انجام میدیم. توی این فضاهای تک زنجیره‌ای 2 تا پای نیمه دوبل میبافیم و همین بافت رو انقدر تکرار میکنیم تا برسیم به پایان رج به این شکل. خب این بافت پای نیمه دوبل رو تا آخر بافتم. میبینید این که پایه آخره. میام توی اولین پایه رج بس میزنم و وصل میشم به رج بعدی. شروع رج 1 2 3 تا زنجیره میزنم و همین این رج رو باید دوباره تکرار کنیم که اولی رو با 6 تا حلقه میبافیم و دومی رو با 8 تا حلقه. الان ببینید 6 تا حلقه روی قلابه، 6 تا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، دومی رو با 8 تا حلقه میبافم. این که اولین حلقه 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا حلقه رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم. اینو تا آخر رج تکرار میکنم. خب این رج رو تا آخر بافتم، بس زدم و دوباره باید بافت پای نیمه دوبل رو ببافیم. یه دونه زنجیره، کار رو برمیگردونیم توی فضای تک زنجیره‌ای، بافت پای نیمه دوبل دوتایی رو ادامه میدیم تا برسیم به پایان رج. خب این رج پای نیمه دوبل رو که تموم کردم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. حالا اینجا رج آخره، روی کلاه هم دوباره پای نیمه دوبل میبافیم ولی پشت سر هم پایه ها رو میخوایم کاهش بدیم. یعنی من پایه اول رو که نیمه دوبل بافتم با پای دوبل میخوایم با هم یکی کنیم. پای دوبل نیمه روی اولی میبافیم، روی دومی هم پای دوبل نیمه میبافیم. حالا این 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. پای بعدیش رو هم به هم شکل، پای دوبل به صورت نیمه روی اولی، پای دوبل به صورت نیمه روی دومی و دوتا رو با هم یکی میکنیم. به همین ترتیب دیگه این بافت رو ادامه میدیم و پایه ها رو دوتا با هم یکی میکنیم به این شکل. این بافت کاهشی رو که تا آخر بافتم، رد نخ روی ناخونم از بس که صفر کشیدم. حالا اینجا میام توی اولین پایه شلال میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و نخو یکم بلند برای بستن بالای کلاه با سوزن قیچی میکنم. از توی این ردش میکنم، محکمش میکنم اینجا و ببینید بالای کلاه هم یه دایره هنوز هست که بازه و میخوام با نخ و سوزن ببندمش. نخ و سوزن میکنیم. حالا سوزن رو به ترتیب از بین پایه ها
یکی یکی رد میکنیم و بعد این نخ رو میکشیم. این کار رو ادامه بدیم تا برسیم به همون جایی که شروع کردیم. بعد این نخ رو محکم میکشیم. ببینید کامل این بالای کلاه بسته میشه و همین بر اول یه گره میزنیم تا محکم بشه و بعد نخ رو از این وسط میبریم پشت بافتمون و حالا این پشت بافت هم چند تا گره برای محکم کاری میزنیم تا دیگه باز نشه. نخ رو اینجا قیچی میکنیم. حالا بیایم بهتون نشون بدم که به چه شکل شد. اینم از پایان کار که من برای تزیین از پومپوم آماده استفاده کردن. شما میتونید پومپوم نذارید یا اینکه با همین رنگی که قسمت کش بافت رو بافتید پومپوم درست کنید با کانوا و بالاش رو تزیین کنید که روش ساخت پومپوم با دستگاه رو هم بهتون یاد دادم. آموزشش رو اینجا میذارم و همینطور پومپوم با کارتون که بدون دستگاه خودتون میتونید به زیبایی درست کنید. همین دیگه. امیدوارم که دوستش داشته باشید. حتما ببافید و لذتش رو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.